قول میدم تو 1 سال دیگه بشم 100 کی. نویا نگاه کردن مردم با تمسخر توی سرمه، خنده و رفیقم تو سرمه، مسخره کردن لاشیا تو سرمه. 2 سال گذشته همه چی چپمه، دیگه بکیرمه چی میگم پشتم، دیگه بکیرمه اگه نباشه کسی پشتم. نه شنخای خنجر رو زدن نه پشتم، لاشیا تو منجلاب نگرفتن دستم، انگار نوشتن سر نوشته مرو با قلم سیاه. دیگه نیست دل سفیدی دلا شده سیاه، آدما با خنده میکنن نگاه خندهاشون، همه میاده ای صداش دیگه داره مخمو میگاد. فکر منفی زیاده بابا ببخشید، دوبار دست زدم به سیگارت، انقدر تو لجم بودم کلمه زیاده. نیستم بیا ولی مغزم بیماره، به جا پول دادم جون وقتی جیبم خالی بود، نکردم به رفیقم و سر پول جیبم پر بود. دوست دارم زیاد پول ته کشید، غیب شدن همشون. وقتی میشم گنده که نیمکت رو ترجیح بدم به رپو. پدرم گفت بخون درسو، نمیشنید اصلا حرف و گوشام نشنید درسو. من تگ گویدم درسو، گوشم نیاز داشت به سمک ولی من پرستش کردم رپو. ترجیح دادم نیمکت کلاسو به رپ، ترجیح دادم بزوشم توی خیابون تگ بار اومدم قاطی سگای شهر، شاشیدم تو گذشتم میسازم آینده سم شدم و چه وقتی بود 10 سالم، روبروی قلم سوشل رفت رو دفترم، اولین کارمو نوشتم توی مدرسه، کلم کلاسیوم کردم مسخرم شدم پاشیش درک کردم کلاسو، نشم اعتیاد به مدرسه زیاد خوب. سال بعدش رفتم تو همون کلاس دای دبیر نرفت تو کلم زیاد خوب. میگه نگو گفت خدا میگیره قهرش، ما رو هوا میزنیم پرسه نداریم ترس که چرا فقط خدا ما رو کردش، ما دعا کردیم میرسه با ما دست خر. هی پیا پدرم لنگه چرا پدرم لنگه، اون که گفت چرا روی عرشه میره زمان جلو جون من کمتر، دلم خیلی پره دردا میره توی مغزم، قلمم سوزنه میخوره جوهر دردامی که میاد روی دفتر. یکم من خستم ولی پامو جلو میبرم پر قدرت، ندارم فرصت سرعت پامو زیاد کردم تا برسم به مقصد، ندارم قدمت توی شارگا میگذره قدرت.